سلام، خسته نباشین. خیلی اینا با مزن. بله خانم، آقا بله، خانم بله. خانم بفرمایید. چه بابا. ترشی، ترشک، آلو، لواشک. ما داریم بلوشک. کارچی خانوم من یه کتی 20 خانم خیلی چیزا یعنی ترکمی خانم ایسی خانم چایم خیرات
هست باش ایشان آره الان برید تو مغازه من هست. سایز فروش 65 سانت، سرچ 75 سانت. آیفون همش آیفونی خیلی مهمه. این سلیقه ای خب شما زیر 30 تومن می‌گیری. برای اینکه دولت ما می‌کنه هر وقت مثلا 40 میلیون بکنه. بعد شما حالا چه نیست چه حالا بفروش کنید فقط سلیقه صدایی شماست. و شما تشریف بیارید از نزدیک من یه میلیون از تست بکنم این خود فروش رو دوست دارم. قربون چکری خدمات خدمات سلام علیکم. حال شما خوبه؟ دیر اومدم دیگه. خب خوشم بچه رو بندازم بره مدرسه. اینجا استراحت کنیم و بعدم برای 2 ساعت دیگه من که خوش همین توش کنم یا یه روز بمونه توش بشه برای فردا.
سلام علیکم. سلام علیکم. نه نه اصلا. بله